صبحتان بخیر. در این بخش هم مهماندار هستیم با آقای احمد زیازیا، معاون سخنگوی وزارت امور داخله. در برنامه تشریف آوردن و در مورد امنیت در روزهای عید ماه مبارک رمضان و عید سعید فطر که بیشتر کدام تدابیر و آمادگی ها را در این روز بیشتر به نظر گرفتن، بیشتر صحبت ها را با جناب زیا می داشته باشیم. سلام، صبح بخیر، خوش آمدید. سلام عرض می کنم خدمت شما، خدمت بینده های گرامی. صبح خورشید، صبح شما بخیر. ممنونتون آقای زیا، خیلی خرسند هستم از اینکه شما را در کنار خود داریم و خیلی خرسند هستم از اینکه انشاءالله امروز صحبت زیاد خواهیم داشت در مورد حملاتی که صورت گرفته بود و صورت چند روز قبل که طالبا به هوده نمیگیره که ما انجام دادیم و چرا این همه مشکلات بالاخره یکی نمیپذیره که حملات ما انجام دادیم و از طرف دولت ما گفته میشه که بله این حملات از طرف طالبان بوده و بیشتر مشتویم از خودتان در این مورد و شاید میمان قبلی ما را هم شما تماشا کردین بحثی که داشتیم با قیفدهی کنها گفتن که بیشترین مشکلات هم میتونه موترایی که شیشه سیاه هست به بار بیاره که چقدر به نظر خودتان واقعیت داره، چون قبلا هم ما شاید روند بودیم یا کمپانی که از طرف وزارت امور داخله بود که شیشا باید سفید میشد مکمل. این روند باید چند روز ادامه پیدا کرد، باز دوباره استاپ شد، باز پس آغاز شد. شاید با آمدن رهبری جدید همه با این توقع بودن و منتظر بودن که همین روند ادامه پیدا کنم و شاید که دیگه هیچ موتر شیشه سیاه دیده نشد در شهر کابل. بیشتر میخوام از شما بشنوم. در نخست درود میفرستیم بر روح تمام شهدا، شهدای نیروهای امنیتی و دفاعی، خصوصا شهدای اخیر دشت برچی و همچنان از خداوند با زخمیان رویداد دورستی شفای عاجل استدعا میکنیم. بله، با یقین که رویداد دورستی کار گروه دورستی طالبان است، چنانچه از گذشته ها ما شاهد هستیم کسانی که در حملات گذشته دست داشتن، مثلا بالای پانتون کابل بود، بالای یا قتل‌های هدفمند بود، بالای آقای یوسف رشید، اینا را که پلیس بازداشت کرد، نیروهای امنیتی بازداشت کردن، اینا اعتراف کردن که عضویت گروه توریستی طالبان دارن. در ولسوالی برکی برک اینا تعلیم دیدن، اینا آموزش دیدن و قماندان های از اینا در اونجا دستور دادن تا اینا آمدن و عملات توریستی را انجام دادن. بنابراین مشابه همچه عملات گذشته، عمله توریستی ناحیه 13 هم است که با تاسف قربانی از این تمام قربانی های از افراد ملکی بخصوص شاگردای مکتب بودند. گروه توریستی طالبان همیشه در حملات از اینا افراد ملکی کشته میشه، قربانی تحرکات و عملات توریستی گروه طالبان اکثریت افراد ملکی است. البته پس از اینکه این گروه در میدانهای نبرد شکست خوردن، توان مقابله مستقیم رو در رو با نیروهای امنیتی و دفاعی از دست دادن، با نهایت عجز و با نهایت درماندگی روی آوردن اینا به کشتار افراد ملکی، به قتلهای هدفمند که باز هم نیروهای امنیتی و دفاعی روزانه هسته های از این را بازداشت میکنه، از این گروه توریستی را بازداشت میکنه. اما تمام ما شاهد هستن که بچه تعداد اینا بازداشت میشن و بچه تعداد خصوصا اخیرا در ولایت های هلمند، در ولایت غزنی، در به این ترتیب ولایت بغلان اینا تلفات سنگین دادن از طرف نیروهای امنیتی و دفاعی، رانده شدن از بخش های مختلفی ولایت و به صدها تن از اینا هلاک شد. فعلا با نهایت عجز و درماندگی اینا بازم روی میارن به کشتار افراد ملکی که این عمل کرده از یا یک جنایت ضد بشری است، برخلاف اصول و ارزش های اسلامی و برخلاف اصول قواعد جنگی و حقوق بشری می باشد. بله دقیقا. خب آقای زیا، میشه در مورد آمادگی ها و تدابیر که در 3 روز عید شما در قسمت امنیت شهروندان شهر کابل هم بیشتر در نظر گرفتین؟ بر ما بگوییم. بله، چنانچه به گروه توریستی طالبان یک اعلامیه دادن که ما آتش بس میکنیم روزهای عید، آتش بس اعلان کردن، اما به تعداد خود این گروه
پابند نیست، دوری دارن، یعنی به هیچ حرف از یا مردم باور نداره، به هیچ تعهد از یا مردم باور نداره و ما آمادگی های خود را ولو که اگر آتش بسام شود آمادگی های خود را داریم در صورت تحرکات توریستی، در صورت تحرکات احتمالی توریستی تمام آمادگی ها گرفته شده، محلات که در اونجا تجمعات مردمی می باشد، تفریحگاه ها می باشد، خصوصا مساجد جامع و ایدگاه ها زیر پوشش شدید امنیتی نیروهای امنیتی قرار دارد، همچنان بخش های صحی پلیس فعال هستند در روزهای اید به خاطر رویداد احتمالی توریستی، اگر کدام رویداد میشه امبولانس های پلیس فعال است و در خدمت مردم قرار دارند، همچنان نیروهای قطعات خاص پلیس به طور فوق العاده وظایفشان در روزهای اید می باشد، آماده دفاع و دفع طرد حملات احتمالی توریستی اونا در بخش های کشور خصوصا در شهر کابل می باشند. ما به مردم خود اطمینان می دهیم که نیروهای پلیسشان در خدمتشان هستند، در تامین امنیت هستند، روزهای عید به فکر آرام، به خاطر آرام میتونن سفری کنند. ان شاء الله آرزومند سلام می کنم باشه یک عید متفاوت از عیدهای گذشته باشه. البته خب آقای ضیا، می خوایم در مورد توانایی نیروهای امنیتی کشور بیشتر بدانیم، بعد از خروج نیروهای خارجی چقدر توانایی زیاد شده از نیروهای خود افغانستان که میتونن بجنگن بعد از این، اگرچه ما نمیخوایم هیچ وقت جنگ باشه، صدای انتحار انفجار را بشنویم به دلیل اینکه خسته تمام ملت افغانستان خسته شد از این حالت، هر صبح که از خواب برمیخیزیم شاید در ذهن ما همی است که به خانه دوباره برمیگردیم یا خیر چی خواهد شد، آیا با صدای کدام انتحار انفجار در کدام منطقه شهر کابل خواهد بود. بیشتر میخواییم در این مورد از شما بشنویم در مورد نیروهای امنیتی. خب به یقین که نیروهای امنیتی و دفاعی به خواست مردم همیشه لبیک گفتن، نیروهای ما تا فعلا هم در حالت دفاع هستند، یعنی به حملات تهاجمی توریستان را دفع میکنند. این صرف به خاطر احترام به خواست مردم ماست که خواست مردم ما قطع خونریزی است، آتش بس دائمی است و صلح و امنیت است. بنابراین نیروهای امنیتی و دفاعی نه تنها حال که از دو سال قبل رهبری تمام عملیات ها را در مرکز و ولایت کشور به مستقلانه خودشان پیش میبرند، رهبری عملیات ها به دست نیروهای افغان است و مردم ما شاهد هستند که از توانی های خوب برخوردار است نیروهای امنیتی ما. بیشتر هم من اشاره کردم در ده روز اخیر، اگر آمار دقیق به دسترس نیست، احتمالا یک آماری که ارائه کنیم به 1000 طالب از طرف نیروهای امنیتی و دفاعی در میدان های نبرد کشته شدند که خود نماینگر توانایی های نیروهای امنیتی و دفاعی کشور ما می باشد. بله دقیقا. خب میشه بیشتر در مورد تلفات افراد غیر ملکی هم بیشتر صحبت داشته باشن و در قسمت این که ما در آستانه آمدن صلح قرار داریم، همه ما تشنه صلح هستیم و 3 روز آتش بس از طرف طالبان چقدر میتونه خوشبینی ها را در قبال داشته باشه به خاطر اینکه ما به صلح سرتاسری و دائمی در افغانستان دست پیدا کنیم. خب ما خواستار 3 روز صلح یا مردم ما خواستار 3 روز آتش بس البته نیستن، خواستار آتش بس دائمی در کشور هستن، خواستار قطع جنگ، خواستار قطع خونریزی. اما این گروه توریستی طالبان است، گروه طالبان هیچ وقت به اراده خود نیستن، اونا از جای دیگه از بیرون از خاک افغانستان ارادهشان به دست کسای خارجی است که بر از دستور میده، اونا دست به اعمال توریستی میزنند، دست به ناامنی ها در مناطق میزنند. البته بیشتر اشاره کردیم تلفات افراد ملکی به نهایت زیاد است، البته در تمام حملات افراد گروه های توریستی افراد ملکی شهید شدند،
زخمی شدن. آمار دقیق فعلا به دست ندارم، تا الا 24 رمضان تعداد تلفات افراد ملکی به 280 تن می رسید شهید و به تعداد 4500 تن زخمی بود. اما بر علاوه از او که این رویداد دشت برچی که تمام تلفات از این افراد ملکی بودند، همچنان انفجار ماین‌های کنار جاده که شما شاهد هستید در شهر زابل، در دیروز در بالای یک موتر مسافربری ماین انفجار کرد که چندین تن از هموطنان ما اونجا شهید شدن، و یا هم در ولایت پروان در پل متک به تعداد 4-5 نفر در اونجا شهید شد و 14 نفر دیگه زخمی شد. به همین ترتیب روزانه از اثر انفجار ماین‌های کارگزاری شده که توسط گروه طالبان در بخش‌های مختلف جا به جا میشه، کارگزاری میشه، انفجار میکنن، تمام تلفات از این افراد ملکی است، تمام آسیب از این افراد ملکی میبینن. من پیشتر اشاره کردم اونا توانایی مقابله رو در رو با نیروهای امنیتی و دفاعی را از دست دادن، حالا شکست خوردن در میدان‌های جنگ، با شکست مواجه شدن، روی آوردن به حملات چریکی، به حملات تورهای هدفمند، به کارگزاری ماین‌های کنار جاده که تمام تلفات و قربانی از افراد ملکی ما میباشد. بله دقیقاً. خب یک پرسش آخری که از شما داریم آقای ضیا، میخواییم کوتاه جواب هم از شما دریافت کنیم. شاید در دیگر کشورها هم مشکلات زیاده باشه، اما ما شاهد هستیم که در یک کشور وقتی ما سفر می داشته باشیم، در هر قسمتش یک کامره است که جلوگیری از تمام او هم حوادثات است که رخ می ده. در افغانستان مشکل برق است، مشکلات خیلی زیاد است، اما چرا تا اکنون به این نتیجه البته حکومت نرسیده که باید در بعضی قسمت های شهر کابل که مرکز است، از ولایات هم میان، شاید از خارج از کشور هم مهمانان خارجی باشه که بیاین، کامره نصب شود که بالاخره دقیق شناسایی شود، فهمیده شود فلانی فرد در کجا چی کار را انجام می ده. خب در بخش های مختلف، خصوصا بخش هایی که مهمتر است، فعلا کامره نصب است، کامره سکیوریتی است نصب است، اما در نظر است که در تمام بخش های شهر کابل کامره امنیتی نصب شده و کار از این تقریبا از 3-4 ماه قبل آغاز شده و فعلا هم در دوران است که کار از این خلاص شده و پروسه تدارکاتش و پروسه تهیه و ترتیب تجهیزات خود کامره شروع میشه، قریب کار شروع میشه و تمام نقاط کابل زیر پوشش امنیتی کامره قرار میگیره. بسیار خوب، ممنون شما، شما موفق باشین. انشالله اگر فردا عید بود، اگر یعنی در میان است، عید پیش از پیش براتون تبریک میگیم. اگر 30 روز ماه مبارک رمضان تکمیل بود که باز هم روزی خوب داشته باشین. با شما همچنان سلامت باشین. یک پیام به مردم خود دارم در روزهای عید که با نیروهای امنیتی و دفاعیشان هم کار باشند، در صورتی که با کدام موارد مشکوک، افراد مشکوک مواجه میشن، به نزدیکترین پسته پلیس اطلاع دهند و یا هم به شماره 119 پلیس یا 100 و یا هم 1001 شماره 1001 بخش امنیت ملی تماس بگیرند، مورد گزارش دهند تا نیروهای امنیتی و دفاعی بتوانند اساس رویداد احتمالی توریستی جلوگیری کنید. انشاءالله. ممنون شما. حالا هم یک وقفه کوتاه، دوباره برمیگردیم، ما را همراه باشین، تنها نگذارید.